رنگ کوهی که در بلندکوه‌ها زندگانی میکند. باشه، او دلیر و جسور است. و اسب، او چالاک و تیزدم میباشد. و کبک، برای آنکه او زیبا است و در بلندکوه‌ها میشیند و سرود میخواند. آدمانی گوناگون زندگانی میکنند. آدمان خوب خیلی بسیارند. غمخوار و مهربان. نوترس و با غیرت. زیباترین آدم‌های عالم. وطن من آفتابی است. کوههای بلند و سرزمینی همیشه سبز. چشمه و دریاهای زیاد دارد. میوه و سبزوارهای شیرین. زیبا و مهمان دوست میباشد. بله، پرچم تاجیکستان سه رنگ است: سرخ، سفید و سبز. متحده همه تاجیکستانیان. سفیدی، پاکی، آبهای صاف شیرین. رمزی کشوری همیشه سبز. تاجیکستان من برای آن اسم دارم که در آن پدر مادرم و دانه‌ها زندگی میکنم.